بسم الله الرحمن الرحیم. مدت زیادیه که مردم چهره شما رو ندیدن و همین خاطر بسیاری از دوستان از ما می‌خواستن اگه فرصتی برای مصاحبه با شما به دست آوردیم اون رو به صورت دیداری انجام بدیم تا این کمبود جبران بشه. از اینکه فرصت حاضر رو در اختیار ما قرار دادید تشکر می‌کنیم. با توجه به اینکه فایل این مصاحبه از طریق شبکه‌های اینترنتی پخش میشه، به علت محدودیت‌های فنی این شبکه در این گفتگو به 2 سوال اکتفا می‌کنیم. امیدواریم بتونیم فرصت‌های دیگه‌ای هم داشته باشیم که در خدمت شما باشیم و سوال‌هایی که علاقه‌مندان نهضت سبز با ما مطرح می‌کنند با شما در میان بگذاریم. عنوان اولین سوال: در هفته‌های گذشته صحبت‌هایی در مورد وحدت ملی صورت گرفته. ماجرا چیه؟ آیا گفتگوهای خاصی وجود داشته؟ اگه ممکنه مردم رو در جریان اونا قرار بدید. بسم الله الرحمن الرحیم. من چون اولین صحبت اینترنتیم هست سلام عرض می‌کنم خدمت همه مردم عزیزی که چهره بنده رو می‌بینن. البته نمی‌دونم عکسیم از من زیاد چاپ میشه و همیشه از این مثلا ناراحتم، سعی می‌کنم عادت بکنم به این قضیه و خب الان یک موردی است که حالا از این فرصت استفاده می‌کنم یه چند کلمه‌ای رو عرض می‌کنم. در مورد سوالی که شما فرمودین، الان تو رسانه‌ها این اصطلاح به شکل‌های مختلف به کار گرفته میشه. خوبه که اینا از هم دیگه تفکیک بشه. من در صحبتی با نماینده گروه اقلیت که تعدادشون خدمتشون رسیده بودیم عرض کردم، بحث وحدت ملی رو کردم. در اونجا قصد من از این اصطلاح بیشتر اشاره به یک حس و یک اراده جمعی بود که در طول انتخابات تشدید شد بر اساس پیوند با میراث سنگین تمدنی خودمون و منافع مشترک ملی خودمون و منافع ملی خودمون و منظری که برای آینده گشوده میشد در جهت به اصطلاح سعادت پیشرفت کشور تو چارچوب اون این مسئله وحدت ملی اهمیت پیدا میکرد و همه شاهد بودیم که یک نوع علاقه عرضه‌ای نسبت به این مسئله در کشور ایجاد شد. من گمان میکنم که حتی با توجه به مسائل بعد از انتخابات این سرمایه همچنان باید حفظ بشه و سعی بشه که تقویت بشه. وحدت ملی از این نظر برای ما فوق‌العاده مهم است و همه باید روش تکیه بکنیم و در اینجا وحدت بین همه اقشار مردم هست، روشنفکرها مردم هست، دانشجوها مردم هست، قومیت‌های مختلف با هم دیگه هست، فرهنگ‌های مختلف با هم دیگه هست. در آستان انتخابات خود اون به اصطلاح زنجیره سبزی که میدان تجریش رو به میدان راهن جوش داد، یکی از بهترین مظاهر این مسئله بود که همه اقشار در اون شرکت کردن و این مسئله در سراسر کشور ما دست و موج پیدا کرد و بر اساس چنین تصوری هم ایده راه سبز امید شکل گرفت. منتها غیر از این موضوع این مسئله وحدت ملی در معانی دیگه هم به کار گرفته شده که بعد از مشکلات و مسائلی که در کشور پیش اومد و همه ما با اون وقوف داریم، عده‌ای با انگیزه‌های گوناگون و گاهی هم با انگیزه‌های خیر افتادن دنبال این که آیا میشه در گفتگوها صحبت‌های افراد سیاسی بشه دامنه تنش و بحران رو کم کرد یا نه. خب یه طرحی جناب آقای هاشمی رفسنجانی داشت، یه موقعی بحث این شد که حضرت آیت الله مهدوی کنی در این رابطه نظریاتی دارن و همچون افراد مختلف گوناگون در این زمینه صحبت کردن. اون چیزی که در اینجا مهم هست این است که من در این رابطه اظهار نظری تا حالا نکردم با توجه به این معنا. منتها با توجه به شایعاتی که هست، بحثایی که هست، خود مضمون سوال، من یک خاطره را از حضرت امام نقل میکنم که در حقیقت درش یه نکته هست که بر اساس اون عمل میکنم. سر مسئله ماکفالدن که بحران ایجاد کرد، هنوز مردم نمیدونستن که ماکفالدن به ایران اومده و چه اتفاقی افتاده، ایشون به صورت محرمانه ایران اومد و برگشت و اینها.
برای اولین بار این مسئله در یک روزنامه سوریه‌ای مسئلهش مطرح شد و در اینجا در بحثی که بین رؤسای سه قوه در گرفت گفته شد که این مسئله به داخل کشور هم کشتی خواهد شد با توجه به حسی که نسبت به مسئله آمریکا و گفتگو با آمریکا وجود داشت. طبیعی است که یه بحرانی رو ممکنه در داخل کشور ایجاد بکنه. رؤسای سه قوه که بنده هم خدمتشون بودیم رفتیم خدمت حضرت امام رحمت الله علیه و با ایشون صحبتی داشتیم. وقتی مسئله برایشون توضیح داده شد که چگونه شد، چطور شد، به چه دلیلی و اصلا این فرد با چه گروهی اومدن و رفتن و نتیجه چی بود و گفته شد که این مسئله در یک روزنامه در یا لبنان یا سوریه مطرح شده و به ایران هم خواهد کشید. ایشون فرمودن که بریم مسئله رو به مردم بگید، مردم باید تو جریان باشه و یه مدارم بحث کرد در این رابطه. وقتی داشتیم بلند می‌شدیم ایشون یه جمله فرمودن که همیشه به عنوان یه جمله طلایی و مهم در ذهن بنده مونده. اون هست که ایشون فرمودن که هیچ موقع کاری نکنید که نتوانید به مردم توضیح بدهید. کاری نکنید که به مردم نتوانید توضیح بدهید. من این در ذهنم باقی مونده و برای همین اگه گفتگویی باشه، صحبتی باشه و بحث و چیزی به اصطلاح موضوعی باشه، طبیعتاً به عنوان یک همراه این جریان عظیم با مردم رو در میان خواهم گذاشت و چیزی نخواهد بود که نتوانم از آن دفاع بکنم. و طبیعی است که در این رابطه با توجه به ضعفی که رسانه‌های ما دارند که بر علیه راه سبز امید دارن فعالیت میکنن و ما رسانه رسمی نداریم و تمام رسانه‌های ما محدود شده، ارتباطهای ما محدود شده، خبرهایی که در این رابطه یا مسائل شبیه به این منتشر میشه خوب هست که مردم به اصطلاح خود این رسانه‌ها اینکه متعلق به چه جناح هستن با چه قصدی اخبار داده میشن توجه انشالله خواهند کرد. این هم میتونه خیلی کمک بکنه به همه ما که بتونیم در یه فضای اندیشمندانه و پر از و به اصطلاح پر از ارزش‌های مورد اعتقاد خودمون حرکت بکنیم. کلاً تماسی، ارتباطی، صحبتی چیزی بوده که داشته باشید با مردم در مورد؟ نه، ما چنین صحبتی به اصطلاح نشده. البته من در جریان پیشنهادی که هم صحبتی که آقای هاشمی رفسنجانی در نماز جمعه کردن و بعد پیشنهاداتی که تعدادی از افراد و اعضای مجمع تشکیل مصلحت بیشون کردن در جریان اون هستن و همچنین از طریق رسانه‌ها در جریان صحبت‌های هستم که مثلا حالا انصاف داده میشه که آقای حضرت الله مهدوی کنی یا دیگران و گاهی دیدم که افراد دیگه هم هستن که با نیت‌های خیریه چنین مسائل مطرح میکنن، ولی تماس مستقیمی در این رابطه به من گرفته نشده و نه نامه‌نگاری صورت گرفته و نه مذاکره رسمی در این رابطه صورت گرفته و در این رابطه کاری صورت نگرفته. در بیانیه شماره 13 تون شما صحبت از این کردید که ما دستاوردهای سیاسی اجتماعی خودمون رو باید به شیوه زندگی خودمون منتقل کنیم و نه مبارزه. چون مبارزه تموم میشه و تجربه نشون داده که بلافاصله که مبارزه تموم میشه این دستاوردها افول میکنن. البته عبارتی داشتید که راه سبز امید رو باید زندگی بکنیم. به نظر میرسه این حرف نمیدیم که خیلی جالب و فکر برانگیزه این مقداری برای مردم گنگ باشه. مثلا میدونید این رو در مورد منظورتون از این حمله توضیح ما یه حرکت بزرگی رو شروع کردیم، ملت ما یعنی شروع کرده، ما همراهش هستیم، در انشالله در گروه همین اصطلاح حرکتی باشیم که جهتی باشیم که مردم دارن ازش حرکت میکنن. اگه دقت بشه اوایل این اتفاقاتی که در کشور افتاد بحث بود که چگونه جواب ما باید باشه و چگونه باید حرکت بکنیم که از دستاوردهای به اصطلاح بزرگ انتخابات و انقلاب اسلامی بتونیم بهره مند بشیم، اونها رو ادامه بدیم. بحث حزب شد، جبهه شد، گروه‌های مختلف شد، یه به اصطلاح مبارزات سیاسی تعریف شده شد که در کشور یا در جهان مطرح بوده. ما فکر کردیم که اون نمیتونه
مقصود ما رو، اهداف ما رو برآورده بکنه و با تجربیات خود انتخابات خیلی همخوانی نداره. یعنی ما اون تجرباتی که با هم دیگه داشتیم در این انتخابات ما دیدیم که خانواده ها، گروه های سیاسی، مذهبی، هنری، فرهنگی، هر کس در هر جایی هست به شیوه خودش و توانایی خودش کمک رسون و در این رابطه به اصطلاح وارد این حرکت شد. دنبال همون بحثی که داشتیم که هر شهروند یک ستاد، در حقیقت چنین کاری در سطح کشور صورت کرد به صورت شبکه‌ای. قدرت این حرکت هم از همین مسئله نشأت می‌گرفت، نه از یک حرکت حزبی. البته به این معنا نیست که احزاب مؤثر نبودن یا مؤثر نخواهند بود، نه، اونا جایگاه خودشون رو دارن و فوق‌العاده ضروریه جاشون، نه اینکه حتی بگیم که خوب هستن که باشن، نه، ضرورت داره که تشکیلات‌های سیاسی هم فعالیت خودشون داشته باشن. ولی برای ادامه به اصطلاح این راه و رسیدن به اهداف و آرمان‌ها که تحت عنوان ایران پیشرفته مطرح شده و برآورده کردن خواستای مردم و در حقیقت استیفای حقوق مردم، ما فکر کردیم که مسئله خیلی بازتر و گسترده‌تر با توجه به تجربه انتخابات باید پی گرفته بشه که همینجور هم شد و همین هم اعلام شد. در چنین نگاهی مهم نیست که هر کس چقدر کمک میکنه و چه شیوه کمک میکنه. اصل این است که یک اراده و نیت همگانی در سطح کشور ایجاد بشه، حتی در یک خانواده، حتی یک فرد به تنهایی، تا برسه به گروه ها و احزاب و تشکل هایی که سابقه دارن. هر کس در چارچوب همون فعالیت هایی که داره انجام میده و در حقیقت به اونها زندگی میکنه بتونه به این حرکت عظیم کمک برسونه. من همیشه اعتقاد داشتم یک فرض کنین که آدم روشندلی، پیرزنی، پیرمردی، فردی که اصلا هیچ نوع نمیتونه در این فعالیت ها شرکت داشته باشه، همون در یک گوشه خونه‌اش یه دعایم میکنه، ما این رو به عنوان یک فعالیت در داخل شبکه قلمداد میکنیم تا برسه به فعالیت‌های سازمان یافته و منظمی که هست. امروز ما شاهد این هستیم که به صورت غیر عادی و استثنایی خلاقیت‌های هنری در میان گروه‌های هنری، دسته‌های هنری صورت میگیره. اینا هیچ کدوم تابع یک حرکت حزبی نیست، ولی متعلق به یک شبکه گسترده اجتماعی است. ما تعداد کلیپ‌هایی که داریم و سرودهایی که داریم در این مدت ساخته شده، نقاشی‌هایی که داریم در این دوره ساخته به اصطلاح نقاشی شده، کاریکاتورهایی که داریم در این مدت کشته شده، اصلا با هیچ دوره تاریخیمون قابل قیاس نیست و در حقیقت اونها هستن که محتوای گفتگو و حرکت به اصطلاح این موج عظیم رو، این راه عظیم رو هدایت میکنن و پیش میبرن. این کارا در داخل حزب صورت نگرفته. گاهی است که سه تا هنرمند با هم، دو هنرمند با هم، حتی یکی با هم دیگه، یا دسته‌های بزرگتر، کوچکتر و در گوش و کنار کشور و حتی در خارج از کشور به این راه کمک رسوندن. همچنین گروه‌های مذهبی هستن، هیئت‌های مختلف هستن، هیئت‌های خیریه هستن و دسته‌های سیاسی و غیره. در حقیقت در اینجا مبارزه تبدیل به زندگی شده، زندگی که ادامه داره و هیچ وقت توقف پذیر نیست. اینجوری نیست که مثلا در یک نقطه به شما رو متوقفش کرد. و همدل این حرکت یه حرکت آسیب ناپذیر هم هست و در یه فضای گفتگوی همگانی هم این حرکت ها تصحیح میشه مسیرش و پیش میره و از این نظر مسئله رسانه اهمیت فوق‌العاده داره و زحمتی که کسانی که در زمینه رسانه‌های مجازی میکشن قابل تقدیر در اینجا. و بنده بازم توصیه میکنم در حالتی که ما هیچ وسیله در اختیار نداریم به این ابزار و وسیله بیشتر توجه بشه و از امکاناتش بیشتر استفاده بشه و این معجزه‌ای است که در طول انتخابات و بعد از انتخابات ما دیدیم و با توجه به موقعیتی که داریم از این به اصطلاح وسیله باید استفاده بکنیم. حقیقتا این فضای زندگی‌های فردی و اجتماعی رو از طریق رسانه ما به هم پیوند میدیم و یک حرکت عظیمی و گسترده‌ای و قابل دوامی رو ایجاد میکنیم. یکی از دلایل تداوم این حرکت به نظر من همین قضیه است که متعلق به یک گروه اندک یا به یک حزب و یا جریان مبارزی تعریف شده با تمام ابعاد و جزئیات نیست، بلکه
یه جریانی است آمیخته با آرمان‌ها و آمال و شیوه زندگی خود مردم. ما این مسئله رو نمیخوام بگیم که تفسیر آیه این که خانه‌های خودتون رو قبله قرار دهید قطعاً 100% همینه، ولی ما از اون الهام گرفتیم و این هست که مردم در رجوع به شبکه وسیع اجتماعی خودشون و این تشکل‌های ریز و درشتی که دارن که هر کدوم ما در چندین اونها سهم و شرکت داریم، در حقیقت امکان بخشیدن که این حرکت ادامه پیدا بکنه. خب این فکر میکنم که روشن میکنه قضیه. خیلی متشکرم. خواهش میکنم. فرصت‌های دیگه هم شما در خدمتتون باشیم. سوالات دیگه که مردم. حالا من میخوام یه نکته دیگه اضافه کنم، دلم میاد که نمیدونم به وقت میکنی یا نه. ببینید در مورد اون سوال اولی که شما کردین یه نکته خیلی ظریف وجود داره که تا هنگامی که مسئله بحران و مشکل در کشور قبول نشه، تا هنگامی که مردم کسی و اکثریت مردم اغتشاشگر نامیده بشه، تا موقعی که مردم به حساب نیان و منحرف نامیده بشه، تا موقعی که حق مردم قبول نشه برای تعیین سرنوشت خودشون، راه حل جامعی برای مشکل پیدا نخواهد شد. برای همین وحدت ملی به معنای دومی که بنده ذکر کردم که برمیگرده به فعالیت‌هایی که گروه‌ها و دستای گوناگون میکنن و افرادی که با نیت خیر میکنن، فکر میکنم که این مسئله ضرورت داره که در هر حرکتی توجه بشه که به مردم بی احترامی نشه، اکثریت مردم رانده نشه. مردم همشون با همن، حتی کسایی که عواید دیگه ای دارن. اون تفکیک و این تجزیه رو ما میکنیم و متاسفانه مردم از هم دیگه جدا میکنیم. اصل این است که هر کسی که وارد این صحنه میشه همه مردم احترام بگذاره، عوایدشون رو قبول بکنه و این است که همه ما باید به قانون اساسی برگردیم، به حاکمیت مردم بر سرنوشت خودشون برگردیم، باید تکیه بکنیم. اون موقع راه حل خیلی راحت میتونه پیدا بشه برای مشکل.